دوستان عزیز سلام. آقا اولی شو رو میخوام بدم خدمتتون. ویکتور شو هستم. بودم قبل از اینکه این شو رو ببینید نمیدونم استعدادشو دارم یا نه، ولی میخوام اولی بار این کارو بکنم. آقا من واقعا کسایی که میبینم خودم بعضی موقع خندم میگیره، دارم میخواد یه جوری من با اینا شوخی کنم، ولی نمیدونم صدام چجوری به مردم برسه که آقا این کیه، اون چی، اینا کیان دیگه اومدن. قبل اینکه کانالو ببینید سابسکرایب یادتون نره، زنگوله هم بزنید، پیج اینستاگرام هم پایین صفحه تگ شده حتما فالو کنید، دوستتون دارم. و اینکه دوربین مخفی هم من میسازم، میدونم الان کامنت میذارید دوربین مخفی چی شد، چرا کلیپ نمی، همشو دونه به دونه براتون میذارم. یه مدلم ویکتور شو واسهتون گذاشتم، بریم اون تیزیو بده به من. دوستان عزیز اولین ریاکتی که من میخوام براتون بگیرم، چون خیلی منو خودمو به وجد آوردم، به وجد میگن یا وجد، حالا هر کدوم هستش، هر کدوم. خب این سوتی های صدا و سیماه، من اصلا خودم میبینم واقعا قش میکنم. اینم خبرنگاری که اینجوری اینا نگاه مونه نمیتره که از خنده، مطمئنا ترکیده از خنده که نگه داشته پخشش کرده. دوستتون دارم، بریم اولی رو ببینیم. اون تیزی سلام بر ارتش نیرومند، متوجه شده با پشتبان جوانان غیر اون با ایان گوی همه منون با هم یکی هستم، فارس و ترک و بلوچ همه با هم بشیم. آمریکا را به امید پروردگار چیه؟ گه نکنن نمیدونم اینشون میداد بیان زد بده آمریکا را شکست بدیم، دشمن ها دادیم تحریم ها را شکستیم دیگه، خودجفا هم شدیم به امید پروردگار. الان چیکار شد؟ ما هم با آوار خوز دادیم به هوا، الان مرگت چیز بوده وابسته به آمریکا بودیم، آمریکا اصلا میزاش ما این کار را بکنیم، بس به امید پروردگار ما خودم آمریکا اصلا میزاش ما این کار را بکنیم، به کسی هم وابسته نیستیم، مثل کشورهای چیز ما خودمون خودمون را میسازیم. البته آقا واقعا من خیلی دوستش دارم، من میدونم همه تون هم دیدید. بعد من موندم چرا این خواننده ها بازیگرها همه جدید میاد ازش، من تعجبم از اینه. یه مورد ما از این آقا دیدیم خیلی خندیدیم، بعد هر روز داره جدید میاد ازش، چجوری پیداش میکنید؟ به منم معرفیش کنید، واقعا میارمش تو ویدیو، اینو بهتون قول میدم. چجوری پیداش میکنید؟ چون من میبینم هر هفته داره یه دونه ازش، بعد هر سال موقع انتخابات میاد ازش، جدید میاد. دمتون گرم، بریم ویدیو بعدی. آقایانی که برای ریاست جمهوری ثبت نام کردید و تعیین شدید و منتظر رأی ملت ایران هستید، همونه ایران یکی دیگه رأی میدیم، شرکت میکنیم به کوری چشم ملت ایران. بله مرسی از این که توهین کردی به خودمون. بچه ها هول کرده، من نمیگه، من بهش حق میدم، به کوری چشم ملت ایران گفت. خیلی جمله سنگینی گفت، یه روب سکوت، من خودم الان دردم گرفته، محکم فکر کنم دلش پر بودم، مردم خودم دلش پر بود. بریم ویدیو بعدی. مرگ بر آمریکا، آمریکا مقبل لنگ تو، خون جوانان ما میشه قطع چنگ تو، مرگ بر آمریکا، آمریکا یه همچین رئیس جمهورمو تو چونت کرد، مرگ بر آمریکا، آمریکا مقبل لنگ تو، خون جوانان ما میشه قطع چنگ تو، مرگ بر آمریکا، آمریکا یه همچین رئیس جمهورمو تو چونت کرد. من میگم یه آخرشو برای چی گفتی؟ من نمیدونست جلو دوربینه. خیلی خوب بودم. من یه چیزی من بهتون بچه بگم، مودی برنامه من همین الان داره برای من پلی میکنه، اینا رو واقعا من دفعه اوله دارم میبینم، قبلا یه نمونه هاشو دیده بودم. دوستان این خانوم از ته دلش از آمریکا ناراضی، چرا؟ من میخوام بدونم آمریکا چیکار مگه باش کرده، فقط یه چیزی شنیده، ولی خب ما بازم میگیم مرگ بر آمریکا، ولی نه یه چیزی بکنیم اون چیزی. آقا بریم ویدیو بعدی. شما اگه وزیر امور خارجه بودی چی کار میکردی؟ هیچ کار. اولین کار که میگردم نصف ایران رو مفروختم برمتون خارج. شما نمیدینی بگوشی، شما وزیر امور خارجه، شما به ایران اصلا ربطی نداره، شما او برای یعنی کشور خارجی همزه خارج مفروختم، یا من تو ایران جاهلی زندگی میکردم، مردم حال میدادیم دیگه، چی کار میکردم؟ چجوری حال میدادیم؟ ارزونی برا مردم. وزیر امور خارجه ربطی با ارزونی نداره. آقا کادر ما بود، آقا
دیوانه شدی یه بار بیرون دیگه ببر دیگه بیشور تو باید گزارشگر من اما وقتی که حالیش نمیشه از صبح ده دفعه بهش کنم آقا جون مادر دنبال ما نیاد نه هر کی دوستی نیاد نه دیگه نه آقا جون مادر تو نه یاد دیگه همین رو بذار وزیرمون خارجا باشه خارج جا به جا مکنه بره آقا دوست هم از اون دو تا مورد من تو این دیدم خیلی برام جذاب بود این که گفت ما به مردم حال بدیم چیکار کنیم خب اون خیلی قشنگ بود من نمیدونم منظورش چی بود ولی اون اولیه گفت من نصف ایران رو میفوشم میرم خارج خیلی بابا دمت گرم بعد میاد تو کامنت به ما میگید اومدی ترکیه وطن فروشی کردی میخواد بفروشه مملکت رو بره خارج دیگه اون دیگه خیلی دیگه دنبال داستانه این آخری هم چقدر قاطی کرده بود از اون افراد پشت صحنه یادم آهنگ هیچکس افتادم میگه اون پشت خیلی ها عرق ریختن واقعا اون پشت بیشتر از جلوی دوربین استرس داره یعنی دیدشی کل فک و فامیل رو زنگ میزنی میگه امروز من نشون دادم براتون پیش میاد دوستان بریم ویدیو بعدی روزانه شده اکشی پناه بود یه پروکه دن اکشی پنیشی یه واقعا داری این کار میکنه؟ شدی داشت این کارو میکرد داشت مستر بازی در میابود به خدا داشت شوخی میکرد اگه واقعا داشت این کارو میکرد من واقعا دوستش دارم یعنی عالی بود عالی چرا سر سر گلو از چی داشت در میابود؟ من نمیدارم چرا داشتن بود؟ واقعا در تعجبم ازش یه نمونه دیگه بریم ببینیم چی در میاد سوتیه یا نه چیه شرکت نکنیم در انتخابات چه اتفاقی میفته؟ اتفاقای بد بدجور اتفاقایی که امریکا میخواد سوء استفاده بکنه ولی ما نمیذاریم شرکت نکنیم در انتخابات چه اتفاقی میفته؟ اتفاقای بد میفته بدجور اتفاقایی که امریکا میخواد سوء استفاده بکنه ولی ما نمیذاریم چی میخواست دقیقا سوء استفاده کنه؟ قمبی خان؟ درست شنیدم؟ ببین واقعا من نمیدونم چرا بگید نمیدونم بگید نمیخوام جواب بدم کار چی داری میکنی؟ یه نمونه دیگه دیده بودم جل خورده بودم از خنده الان این ویدیو پلی شد تو شو بعدی اونها رو هم براتون میذارم ببین بچه داخل همین کامنت چی گفتم؟ داخل دایرکت اینستاگرام من سوژهاتون رو تو دایرکت بفرستید دونه به دونه شو براتون آنالیز میکنم من خوراکم آنالیزه یکی هم بیاد من آنالیز کنم من خودم 100 تا ایراد دارم دونه به دونه اینا رو دایرکت برام بفرستید بچه ها همه دایرکت اینستا رو سیم میکنم تو کامنت که نمیتونید برام ویدیو ارسال کنید تو دایرکت برام ارسال کنید زیرش بنویسید سوژه من این سوژه ها رو سیو میکنم و براتون میگیرم من دوستتون دارم ببینید سوژه دیگه داریم یه یعنی دیگه ببینیم این وظیفه برای خانم‌ها خیلی سنگین‌تر شده چون جنگ الانی که ما داریم جنگ پشت هستش قبلا روبرو بوده جنگ روبرو راحت‌تر هست آیه قربانی آیه شما می‌دونید 27 خرداد ماه چه روزی هستش روز جمعه است 27 و خرداد ماه 20 و بهمن 20 بهمن با چه احساس امنیتی این خونه زندگی می‌کنید شاید بعضی نمیدونن اشتباه کردم خلاصه ببخشید خود شما چه دارید؟ بفهمید که در این مسابقات چه مقامی هم کسب کردید بسم الله الرحمن الرحیم هانی حادثه‌ای که حتی 20 سال پیش هم اتفاق افتاده بود بعضی هم مسئولین ما رو بیدار نکرده نکردن دیگه اگه میکردن که تو یک کاری میکردن اینطور نمیشه چه درخواستی به عنوان شهروند شهر آبادی از شهردار دارید از شهردار آبادی درخواست این دارم که کار خوب داشته باشه خوب بکنه ایمان داشته باشه فرق نداره به درخواستش شنیدید واقعا خوب بکنه کار خوب انجام بده و یه بند خدای هم گفت نکردن اگه میکردن بیداد میکردن اگه میکردن اینجوری نمیشه بچه خب برای چی میکنید هم دیگه رو کار نکنید خب این چیزا رو انجام ندید من میگم که این مقابل خیلی چیزا رو نگم دو ساعت دارم جلو خودم میگیرم تو الان میاد کامنت منفی میذارید میگه بی ادبه خب برای چی این کارا رو دارید با من میکنید من ویدیو بعدی رو ببینم اینم چی در میاد در حیاتمون کمی بازه خانومم پشت در تو حیات نشسته و مهمونایم که اومدن همه خوابن اشاره کرد به من بیا
9,600,000 برای محبت سازه از من گرفتن. چه کسی گرفت؟ همه علیزاده که اینجا را داده بود آبروش برد. دوستان دوتان قدرش کنید. آقای فرمود کیشی هستی گرفت؟ شوله ها درخواستمون اینه ویجدان داشته باشن. فقط ویجدان داشته باشن به مردم رسیدگی کنید. مردم چی رایی دوستان دوتان قدرش کنید. اینا نمیتونن گاوان بچرونن. خب بچه ها من برای اینکه دور نشم ازش اون اولیه یه چیزی گفت. چی گفت؟ گفت در خونه کمی باز بود اشاره کرد گفت بیا. خب مهمون ها خونه خواب بودن ما میتونیم مهمون ها میرفتن حداقل با وجود مهمون گفته بیا خیلی تو اون لحظه میخواسته. خب این من برای اونی که میگو ویژنان من خودم ویژنان نگرفتم از اینکه اگه این به این ویدیو نخندید من ویژنانم درد میگیره. بریم یه ویدیو دیگر ببینیم. اولش یه بار یه ببینیم من واقعا نفهمیدم چی کار کرد. راجبش رو میتونم شرف بیدم چی اینجوری کردی خودت رو چی اینجوریه اون تیزی بدن لپ پین رو بزنم دیگه این عدات رو نتونه در بیره خودش. بریم یه ویدیو دیگه ببینیم. خیلی وحشتناک بود خندم نگرفت اصلا دیوونه میشه تو رو تو پیاده روی اونجور ببینه و چه کاریه. خب برای جلب توجه باید بیارو به وحشت بندازی. بریم یه دونه دیگه ببینیم. بچه خوشگل متوجه شدی؟ رفیق لیلا تو چقدر اولاغی تو چقدر گاوی. احساس کنم میخواست همه حرفاشو یه جوری بفهمونه به یکی. حالا از رپ میخواد بفهمونه تلویزیون میخواد بفهمونه. یعنی اگه واقعا جدی داشتی میخونده من جای اون لیلا بودم ولش میکردم. دوستان عزیز جای لیلا بودم واقعا ولش میکردم. آقا دوستان امیدوارم خوشتون اومده باشه. خیلی از این تیزرهایی که من الان دیدم قدیمی بود ولی جدیداشو پیدا میکنم. بفرستید دایرکت من سوجهشو میکنم. قبل از اینکه ویدیو تموم شه حتما کانال رو سابسکرایب داشته باشید. اینستاگرام من فالو کنید. تو دایرکت برام سوجهاتون رو بفرستید. دوستتون دارم. نظرتون هم داخل کامنت بنویسید بچه‌ها. نظر مثبت رو خیلی دوست دارم. لایک میکنم جواب میدم. نظرهای منفی هم جواب نمیدم چون به شخصیت خودشون بیشتر توهین میکنن. دوستتون دارم. خداشو نظر منفی ندارم. خیلی شاد از هر 10 نفر یه نفر ولی دوستتون دارم. تک تکتون رو میبوسم. و امیدوارم که همیشه موفق باشید. ویدیوها با سبکای جدیدم تو راهه. دوستتون دارم. با شماره 3 میریم یه برنامه 3 بریم یه برنامه اوخ.